سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز قرار نحوه ساخت و نگهداری یه دیش گاردن ساده ولی زیبا رو باهاتون به اشتراک بذارم. داخل این دیش گاردن فقط از ساکولنت ها استفاده شده که جزء گیاهان گوشتی و زیر مجموعه کاکتوس ها. نگهداریشون خیلی راحته، فقط کافیه آب کم تقریبا هفته یک بار بهشون بدید، در حدی که آب از زیر گلدون بیرون نزنه، و نور خوب غیر مستقیم از پشت پنجره که هرچقدر نورتون بیشتر باشه روی فرم رشد و رنگ ساکولنت ها تاثیر بیشتری داره. به همین راحتی میتونید از این مجموعه زیبا نگهداری کنید. با ما همراه